دوباره سقیفه دیگر و اهل سقیفه دیگر. این بار هیزم برای سوزاندن کدامین در آوردند؟ چه شده که به جای 40 تن سپاهی را برای سوزاندنمان مهیا کردند؟ گویا هم اهدان و منکران قدیر سخت ترسیدند از شورمان و از شعورمان، از سر به خاک ساییدنها و بی محابا دویدنهایمان. گویا اهالی سقیفه بنی ساعده بیمناکند از حضورمان در حرمها و شیداییمان در محرمها، از داشته هامان و از جان گذشتن هامان. گویا این جماعت احساس خطر کردند از سیاهی جامه هایمان، از لطمه زدن ها و گریه هایمان، از بزم عذاب و تقدیس عرض کرب و بلا. ولی این بار راه را اشتباه آمدند. ما شیعه رسالتمان محمدی، ولایتمان علوی، اسمتمان فاطمی، سخاوتمان حسنی، عزتمان حسینی، غیرتمان عباسی، صبرمان زینبی، عبادتمان سجادی، شریعتمان باقری، مذهبمان جعفری، بردباریمان کاظمی، مهربانیمان رضوی، بخششمان تقوی، زیارتمان نقوی، نگاهمان عسکری و امیدمان مهدویست. ما را از چه می‌ترسانید؟ ما را از چه می‌ترسانید؟ شهادت آرمان ماست. ما را به آتش بکشید، ما را بسوزانید. به شیعه بودنمان افتخار می‌کنیم و حیدری فریاد برمی‌آوریم. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک